سنا پاشو، صبح شده. صبح بخیر. صبح بخیر خانم. وحید، من همین که بیدار میشم دلم صبحونه میخواد. لطفاً. خب مشکلی نداره، تو بیدار شو، من برات صبحونه درست میکنم. یعنی داری میگی هنوز صبحونه درست نکردی؟ چرا عصبانی میشی؟ 2 دقیقه‌ای درست میکنم. تا دست رو تو بشوری حاضره. باشه. برای چی 2 ماه زمان میخواید خاله جان؟ پسرم برای یه سری تدارکات به زمان نیاز داری. خاله هیچ نیازی نیست خرج بیهوده و اضافه بکنی. یعنی داری ما رو پیش خودمون کم میاری؟ باشه خاله، شما هر کاری میخواید، هر جور که میخواید به صلاح خودتون انجام بدید. خب حالا به من بگو چایی برات درست کنم یا شربت میخوری؟ نه خاله، لازم نیست چای یا شربت بیارید. البته برای یه چیزی ازتون اجازه میخواستم. اجازه برای چی پسرم؟ خاله من میخوام فرحو امروز برای نهار ببرم. قبلا هم باهات بیرون میرفت و من اون موقع هم هیچ مخالفتی نداشتم. گاهی فست فود میخوردین و گاهی هم بستن. تو میتونی ببریش، من هیچ مشکلی ندارم پسرم. ممنون خاله، خیلی ممنونم. بهش بگو سرکارگر گفت اگه دیگه همچین حرفی بزنی اخراجت میکنم و دیگه باید بری خونتون. آره همینو بهش میگم. اون وقت احمد جرئت نداره تا اینجا بیاد. از روزی که با من دوست شدی داری عاقل‌تر میشی. راستی یه چیز دیگه، دیشب لینا زنگ زده بود. خب چی گفت؟ میگفت مادر شوهرش خیلی ازت راضیه، خیلی هم ازت تعریف کرده. واقعا؟ خب الان سری کارمون رو تموم کنیم و بریم برای نهار. خاله و زنداداش هم همراهتون میآوردین؟ آره میخواستم بیارم ولی مریم از خستگی زیادی خورده، ناخوش احوال بود. آره دیروز زنداداش خیلی خسته به نظر میرسید. آره خیلی کار کرده بود، خیلی خسته شده بود. توی همه تدارکات عروسی اون بهم کمک کرد. من هیچ کاری رو بدون مشورت اون انجام نمیدم. این که خیلی خوبه، همه چی واقعا خیلی عالی بود. زنداداشم خیلی عالی به نظر میرسید. مامان حتما مونده که از مریم پرستاری کنه نه؟ آره دقیقاً. خودت مامانو میشناسی که چقدر حواسش به اونه. واسه همین داره ازش پرستاری میکنه. خب این حرفا رو بیخیال شید، از خودتون بگین. چه خبر؟ برنامه‌تون چیه؟ قراره کجا برین؟ ما هیچ برنامه‌ای نداریم داداش. من خیلی خستم، فقط میخوام استراحت کنم همین. آها. باشه پس شما استراحت کنید، من میرم. آخه داداش چرا انقدر زود میخوایم بریم؟ اولین بار اومدین خونمون، یه چیزی بخوریم بعد بریم. سنا راست میگه داداش احمد. خب حالا چی میل دارین؟ میدونین داداش وحید چاییای خیلی خوبی درست میکنه. والا من امروز صبح زیاد صبحونه خوردم. الان خیلی سیرم. یه روز دیگه میام چای دستاز تو رو میخورم. ولی فعلا میخوام برم. باشه خدا نگهدار. فعلا خدا نگهدار. خداحافظ. بفرمایید. خدا نگهدار سنا. خداحافظ. خب بگو چی سفارش بدی؟ تو برای خودت ببین، چون به نظر من این خورشتای اینجا خیلی... من چی سفارش بدم؟ بگو. عرفان حواست کجاست؟ دارم میگم میخوام رشمی کباب بخورم، سفارش بدی؟ آره سفارش میدیم.
ببخشید گارسون. الو، مامان حالتون چطوره؟ بابا چطوره؟ خدا رو شکر. بالاخره از شماره خودت به هم زنگ زدی. در ضمن میخواستم یه خبر خوب بهت بدم. ما تاریخ عروسی فرح رو تعیین کردیم. واقعا؟ عروسیش کیه؟ جمعه آخرین هفته ماه بعدی. تو میای دیگه دخترم مگه نه؟ آره میام. حتما میام. و انشالله با آمادگی کامل میام. خب دخترم، عروسی سنا به خیر و خوبی گذشت؟ آره به خیر گذشت. امروز باید ولیمش باشه. تو هم حتما سرت خیلی شلوغه. ببینم تو الان بیرونی؟ مامان من از آرایشگاه برگشتم. دارم میرم خونه تو راهم. باشه، گوشیو بده به احمد. دیشب نتونستم باهاش حرف بزنم. مامان خب احمد با من نیست. من با راننده آمدم بیرون. آیا هنوزم مریم توی قلبمه؟ من که اونو فراموش کردم. نخیر، نباید به فرح خیانت کنم. دیگه فرح تو زندگیمه. اون عشق منه و اون خواسته قلبی منه. به چی فکر میکنی؟ هیچی. به هیچی. نگرانی؟ نه. رفتار من دلتو شکسته مگه نه؟ همه چی خوبه. شما خوشحالی نه؟ در این صورت منم خوشحالم. نه پسرم، اینجوری نه. اگه فرحو به خونمون میاریم، پس از صمیم قلب و با خوشحالی تمام باید بیاریمش. هر دو خواهرزاده هم برای من عزیزن. خودم میدونم مامان. همه کدورت تو رو فراموش کردم. دیگه نمیخوام توی صورتت ناراحتی ببینم. راستی میدونی فردا تولد فرحه؟ واقعا؟ کلاً فراموش کرده بودم. الان یادت انداختم نه؟ یالا بریم خرید و براش یه هدیه خوب بخریم. بریم. یالا دیگه ببارش، ساعت 12 شد. هر سال اول از همه مریم بهم تبریک میگفت، ولی الان ببینید بابا اصلا یادش هم نیست. عزیزم، خواهر شوهرش عروسیش بود، توی خونش مهمون هست، اونجا سرش شلوغه. مامان یعنی تولد خواهرش رو باید فراموش کنه؟ اینجوری که درست نیست. حداقل باید یه زنگ میزد. باشه بابا، حالا چرا اینقدر بزرگش میکنی دختر؟ اگه اون زنگ نزده پس خودمون زنگ میزنیم. بیا شماره‌شو بگیر و حرف بزن. این دختر خیلی لجبازی. فرح وحید پسر خوبی. خیلی پسر خوبیه، ازش خوشم میاد. دایی از پاکستان داره زنگ میزنه. جواب بده. بله، سلام علیکم. علیک سلام پسرم، چطوری؟ خوبی؟ خیر باشه. این وقت شب زنگ زدین جانم؟ پسرم من به مریم زنگ زدم اما گوشیش خاموش بود. چی؟ مریم گوشی داره؟
وحید پسر خوبیه. آره خیلی پسر خوبیه، ازش خوشم میاد. دایی از پاکستان داره زنگ میزنه. جواب بده. بله سلام علیکم. علیک سلام پسرم، چطوری خوبی؟ خیر باشه. این وقت شب زنگ زده اینجا نه؟ پسرم من به مریم زنگ زدم اما گوشیش خاموش بود. چی؟ شما چند دقیقه صبر کنید، من گوشی رو میدم باهاش حرف بزنید. باشه پسرم، ممنونم. چی شده؟ چی داشت میگفت؟ میگفت که مریم گوشی داره. چی؟ دارم بهش زنگ میزنم ولی گوشیش خاموش. اون گوشی از کجا آورده؟ الان ازش میپرسم. نه در جا عصبی میشه. الان نه. وقتی بیرون رفت بی سر و صدا وسایلشو بگرد، اون وقت میتونی ازش بپرسی. فهمیدی؟ مریم؟ بله عمه جون. دخترم مامانت زنگ زده بود. امروز تولد فرح خواهرته، تو فراموش کردی؟ آره، من چطوری فراموش کردم؟ به خاطر همینم ازت خیلی عصبانی. برو زنگ بزن، برو دیگه. چی شده؟ خب گوشی تو بده. اوه آره، الان گوشی رو میدم. بیا زنگ بزن، راحت اینجا بشین و حرف بزن. جواب بده حتما مریمه. آره مریم زنگ زده. میرم فرحو بیارم. الو. سلام مامان جون. علیک سلام دخترم. خدا رو شکر زنگ زدی. تو خونمون یه دردسر بزرگ داری. حتما قهر کرده، در اتاقم قفل کرده و نشسته. آره دقیقاً، تو درست فهمیدی. بهش بگین من زنگ زدم. همونقدر که زود قهر میکنه زودم آشتی میکنه. بابات رفته بیارتش. بریم. سری بیا، خواهرت زنگ زد. بیا خواهرت بالاخره زنگ زد. خواهرت زنگ زد. حرف بزن. یالا حرف بزن دیگه. بله بگو. تولدت مبارک. تولدت مبارک فرح. باشه شنیدم. وای این چه جوابیه؟ ساعت از 12 گذشت و تو زنگ زدی. جوابت هم همین جوری میدم. باشه خب ببخشید، معذرت میخوام. لطفاً. لطفاً با هم آشتی کن دیگه. ببین وگرنه تو کشور غریب غمگین میشم. فرح دخترم کوتا بیا دیگه. کافیه دخترم، درست نیست، اون بیچاره تنهاست، ناراحت میشه. باشه بابا بخشیدم. حالا زود تماس تصویری بگیر و دست بزن و تبریک بگو. باشه. احمد گوشیت درست شد؟ دفعه قبل تماس تصویری گرفته بودی دوربینش کار نمیکرد. آره دوربین گوشیم خرابه، واسه همین نمیتونم تماس تصویری بگیرم. ولی اشکال نداره، ما همینجوری به خواهرزنمون تبریک میگیم. آره بذار رو اسپیکر. باشه حتما روی اسپیکر بذارید. بیا دخترم. تولدت مبارک. تولدت مبارک فرح عزیز. تولدت مبارک. تولدت مبارک.
تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک فرح عزیز، تولدت مبارک. والا من امروز فهمیدم که خدا تو رو تو این دنیا برای من فرستاده. تو تازه فهمیدی که خدا این دختر دوست داشتنی رو چرا برات فرستاده؟ بله بدون شک. دیگه قدرش رو میدونم و خیلی حواسم بهش هست. همیشه کنارشه. خب اگه بخوام کیک تولد بخورم باید فردا بیام یا همین الان؟ ببین بد جور دلم حواس کیک کرده. میتونم بیام؟ ببینم ساعتو دیدی؟ ای بابا من پسر خالتم، هر وقت بخوام میتونم بیام. نه الان دیگه فقط پسر خالم نیستی. در ضمن خونه یه سری قوانین و اصول داره. سعی نکن از قوانین سرپیچی کنی. چشم هرچی شما دست بدید. بگذاریم. خب بگو چی کارا میکنی؟ احمد چی کار میکنی؟ هیچی کاری نمی کنم. ناخونم شکسته بود واسه همین تو کیف دنبال ناخونگیر میگشت. تو بخواه. اون که تو کشوی میز کنار تخته. که اینطور. تو بخواه من خودم برمیدارم. اگه اون گوشی رو پیدا کنم خودم دستاشو میشکنم. تو نمیخوای حاضر بشی؟ چرا باید حاضر شم؟ امروز باید بری سر کار. آره دیروز بهشون زنگ زدم ولی اونا یکی دیگر رو استخدام کردن. احمد مگه نگفته بودی؟ چرا اینقدر بهم گیر میدی؟ مگه نشنیدی چی گفتم؟ برو تو به کارت برس. بذار بخوابم. من که دارم میرم ولی تو هم باید بری. تو هم دیگه باید بری سر کار. تو فعلا برو. من تا چند دقیقه دیگه خودم میرم بیرون. میرم دنبال کار میگردم. پول کارتم تموم شده. من پولی ندارم که بدم. خب من چی کار کنم؟ امروز نرم؟ این دیگه چه بدبختی. میگیرم از مامان برات میگیرم.
یعنی چی؟ از محل کارت همینقدر مرخصی گرفتی؟ اگه زیاد مرخصی میگرفتم پس چجوری حقوق میگرفتم؟ ما تازه ازدواج کردیم. نه ماه عسل رفتیم نه جایی رفتیم واسه تفریح. دختر 4-5 روز فقط تفریح کردیم. این 4-5 روز جاهایی رفتیم که من اونجاها قبلا با مامان و داداشم رفته بودم. اصلا علاقه‌ای نداشتم دوباره جاهای تکراری برم. خب باشه بگو کجا میخوای بری؟ پاریس. میبرمت، ولی چند سال دیگه. میخوای برای شام بریم هتل 5 ستاره؟ آره، ولی همین امشب بریم. باشه، ساعت 5 حاضر باش، ولی اول میریم سینما. بعدش میریم شام و بعدش هم یه سر خونه مامانینا میریم. باشه؟ باشه. حالا با لبخند منو بدرقه کن. باشه؟ ای وای کارم دیر شد. لعنت اینجا نیست. پیدا کردی یا نه؟ نه خیر. چی؟ پیداش نکردم. پیداش هم نمی کنی. یعنی چی؟ اون انقدر دیوونه نیست که توی خونه بذارتشو بره. اگه از ما قایمش کرده پس یه جایی قایمش کرده که به عقلمون هم نمیرسه. دیشب حتی کیفشم گشتم، تو کیفشم نبود. نمیدونم چه خبره، اصلا نمیفهمم. بگذاری، بالاخره که میفهمی. خیلی خوب باشه، حالا گوشی تو بهم بده. میخوام با سنا حرف بزنم، حالا احوالشو بپرسم. سنا زنگ زده بود. خب؟ گفت لازم نیست برای شب غذا درست کنید، خودش از بیرون برامون غذا میگیره. دخترم خیلی با درکه. خدا خوشبختش کنه، عمر طولانی بهش بده عزیز دلم. بفرمایید، اینم هدیه‌ت. حالا بازش کن و ببین خوشت میاد. هدیه‌ای که با سلیقه شما باشه حتما خیلی خوبه. دخترم این روزا انقدر تنوع زیاد شده که گیج شده بودم. منم همین مشکلو دارم فکر میکنم خریدای عروسی رو چطور انجام بدیم. راست میگی، منم به همین فکر میکردم. عرفان اینجا حرفای خرید شروع شده. من و تو هم بریم یه جای دیگه با هم حرف بزنیم. حق با شماست، ولی چی؟ شوهر خاله، داشتم فکر میکردم این روزا ملت چقدر خسیس شدن. حالا ببینید حتی کیک تولدشون رو بهمون تعارف نمیزنن. حالا دیگه مجبوره تعارف بزنه. الان میارم. الو سنا، بگو عزیزم. وحید من از کی حاضر شدم و منتظرت بودم، تو کجا موندی؟ توی دفترم، کارم دیر تموم میشه. چقدر دیر؟ راستش نمیدونم چقدر کارم طول میکشه. وقتی تموم شد بهت خبر میدم. الو؟ الو؟ که من خسیسم آره؟ ولی زیاد نه. واقعا؟ انگار تو خیلی دست و دل بازی. هدیه من کجاست؟ خب مامان هدیه‌ت رو داد؟ اون هدیه رو خاله به من داد. تو برای من چی هدیه آوردی؟ بدم؟ یه لحظه. برای مریم که سر هر چیز کوچیکی گل می آوردی، هدیه‌ای رنگارنگ می آوردی، ولی برای من هیچی؟ باشه.
اولین تولدم بعد از نامزدیم همیشه یادم میمونه. واقعا؟ پس دیگه همیشه یادت بمونه. عرفان این که زنجیر خیلی خوشگلیه. تو هم خیلی خوشگلی فنه. برای تو. ممنون و معذرت میدونی وقتی عصبی میشی خوشگل‌تر میشی. ای بابا کجا رفتی پس؟ وایسا. چرا اینقدر دیر کردی؟ شیفت کاریت که خیلی زود تموم میشه. صاحب رستوران اومده بود واسه همین بعد از رفتنش ما رو مرخص کرد. صبر کن. تو گوشی همراهت داری؟ گوشی؟ نه، چرا باید گوشی داشته باشم؟ کیفتو بده. کیفتو بده. بده من. مامان، داداش، سنا چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ وحید کجاست؟ اسم اون مرتیگر رو دیگه جلوی من نیار. چی شده عزیز دلم؟ آخه چرا گریه میکنی؟ چی شده دخترم؟ بیا چی شده؟ چرا داری گریه میکنی؟ بهمون بگو چی شده؟ وحید به چیزی گفته، حرف بزن. بگو دختر، تو چرا اونجا وایسادی؟ برو آب براش بیار دیگه. آره اینجا بشین تعریف کن ببینم چی شده. بس کن دخترم، گریه نکن دیگه. اشک چشمات خوش شد. بیا آب بخور. آب نمیخورم. آروم باش. تو لازم نیست ناراحت باشی سنا. داداشت هنوز زنده است، نمرده. حالا نگاه کن، من به حساب اون وحید میرسم. وایسا. تلفنت زنگ میخوره، ببین کیه. خودشه داره زنگ میزنه. من جوابشو نمیدم. باشه جواب نده، به داداشت بده. داداشت حرف میزنه. بگو وحید. سنا خونه شماست داشت؟ آره، سنا اینجاست. تو هم فورا میای اینجا. همه چی خوبه مگه نه؟ هر کاری بهت میگم همون کارو بکن. سریع خودتو برسون اینجا. خیلی زنجیره قشنگی. اون خیلی حواسش به توه. ولی تویی که بدون فکر و دقت هر چی دهنت اومد بهش میگی. فقط یه بار اشتباه کردم مامان. دیگه فراموشش کنید. شما چرا همش تکرارش میکنید؟ تکرار نمیکنم. ولی یه شرط دارم. خب چیه؟ تو همیشه با عرفان با احترام و با محبت رفتار کنی. باشه مامان. شما اینو به هم بگی تکلیف خونمون چی میشه؟ نمیدونم والا. کم کم داریم بدهی و پرداخت میکنیم. تو نگران نباش، همه چی درست میشه. راست میگید مگه نه؟ دارم راست میگم. نیازی نیست نگران اینجا باشی، باید آماده رفتن بشی. هیچ نگرانی و استرسی و نه توی دلت نگه دار، نه توی صورتت ظاهر کن. باشه مامان، یه چیزی رو میخوام بگم. وقتی من از اینجا برم شما هم دلتنگم میشین نه؟ بذار فکر کنم. نه خیلی هم دلتنگم میشید میدونم. تو عزیز دلم، چطور دلتنگت نشه؟ بهت گفته بودم وحید. گفته بودم که نمیخوام توی چشمای خواهرم اشک ببینم. الان این چیه؟ داداش من خودم هم نمیتونم تحمل کنم که
به خاطر من توی چشمای همسرم اشک بیاد. پس الان چرا داره گریه میکنه؟ اینا شاید درک نکنن، اما شما که کارای دفتر رو میدونی. آره من همه چی رو میدونم، ولی تو هم باید اینو بدونی. خواهر من قلب کوچیکی داره. این تازه ازدواج کرده. دخترها توی دلشون 1000 تا حسرت دارن، 1000 تا خواسته دارن و 1000 تا رویا. تو باید حواست باشه. اگه تو با شمچی رفتاری بکنی، اون چطور میتونه خوشحال باشه؟ شما حق دارین. بهتون قول میدم که فرح دیگه ازم ناراحت نشه. ببین وحید، خواهرم خونه خودشو، خانواده و همه عزیزانشو رها کرد و اومده پیش تو برای آباد کردن خونه تو اونجاست. بعد تو با شمچی رفتاری میکنی؟ از این رفتارت واقعا متاسف شدم. ببین، اگه نمیتونی ناز خواهر عزیز دردونه منو برداری باشی، اونو دوباره برگردون خونه خودم. خیلی خوب؟ منی که برای خوشحالی 2 نفر دارم اینقدر تلاش میکنم، پس برای نفر سومم میتونم زحمت بکشم. خواهرم برای من بار رو دوش نیست. من میتونم ازش مراقبت کنم. داداش راستش از کارم خیلی شرمندم. من از شما و خاله عذرخواهی میکنم.